نوروز در بدخشان با شعله‌پاشی‌های شمس عالمتاب و صدای دف و دایره بانوان طنین می‌اندازد. این عنعنه در بین ساکنان شغنان زمین هنوز هم پایدار است. 2 هفته پیش از تجلیل نوروز مردم به تازه و سفید کردن خانه و باغ و راه می‌پردازند. صبح نوروز پس از نماز بامداد کدخدای خانه متاع سرخ را که رمز آبادی و آسودگی خاندان است به پیشایوان خانه برآورده می آویزد و همگان را از آمدن نوروز مژده می دهد. نان که نشان فراوانی است صبح نوروز هنگام طلوع آفتاب جوان آن را به دست گرفته روبروی شعاع زرین آفتاب به خاطر برار و کامیابی و رفشنی در کار خویش آن را می گزد. های حالی یکی مبارک بود، اما یکوان دی مبارک بود، اما شاه و گدا امیر وزیر امراین چنین مبارک بود. سال نو ماه نو تن صحت از دل بیغم رد بلا همین الله اکبر. شاگون بهار مبارک، شاگون بهار مبارک، شاگون بهار مبارک. شاگون بهار مبارک. برای شما مبارک. برای کتبانوها که قریب هر روز به جاروب زدن خانه مشغولند، مراسم خانه براری که آن را شغنانیان سرخ براران نیز میگویند مقام مخصوص دارد. مرد خانه 2 جاروب میبندد. شاگون بهار مبارک. که نوروز حجم باز آمد و با یکی سقف و با دیگری فرش خانه را تازه کرده بر روی ستونهای خانه کف آرد میزنند. با این عمل رمزی نیروهای اهریمنی را از منزل بیرون نموده آن را به ورود سال نو و فرشته های نیکی آماده می کنند. مراد از این تازه کاری ها
به پیشواز نوروز ظاهراً و باطناً پاک شدن همه چیز و همه کس است. بلاها رفت پیمانه ما ز جام جم باز آمد، پیمانه ما ز جام جم باز آمد. با انجام خانه براری کدخدای خانه و بچه ها با گلغنچه های درخت بارآور و یا ارچه سفید نوروزی که آن را کجک یا گلغنچه هم می نامند، رمز خوشه گندم نیز هست، قدم به آستانه خانه می گذارند و همدیگر را شاد باش می گویند. جامعی سبز بپوشید، شب تا بزد رقص کنم شادی نمایید، شب تا بزد رقص کنم شادی نمایید، از بوی بهار شاگون بهار مبارک خروشید، از بوی بهار بره بگیرید خروشید. نوروز مبارک، نوروز جهانی، نوروز مبارک، نوروز روانی، شاگون بهار مبارک. نوروز به این ملکی بدخشان من آمد. شاگون بهار مبارک، بروی شما مبارک. کلا غزغز بهار آمد، با یوغ و سپار آمد. ای لک لک سرگردان پیش آمده به میدان، که بلند ماه بلند تاج دولت بر سر است، تخت بند گل بند است. باجک بیار کر بکن، روغن بیار شر بکن، چیزه بده رخصت بکن. نوروز مبارک، نوروز مبارک. خانه آباد باشد. شغنانیان خوراک مخصوص با نام باج دارند که در بعضی از منطقه ها آن را دلده نیز گویند. شاگون بهار مبارک.
بسم الله الرحمن الرحیم. با حامدی بهار، شاگون بهار مبارک. شاگون گیریم از آتش خامهای ما را کند پخته. شاگون بهار مبارک. نیک قدم تا استاد روزه. کدبانوی خانواده هنگام پختن این غذا از عنعنه‌های فالاندازی یادآور می شود و چوب غلتک را که با آن روزه مولود و توفیق بیا شو خطا. خمیر را تنک می کنند گرفته بالای دیگ می گذارد. با گرفتن نام هر یک عضو خانواده بالای غلتک کف آرد می پاشد. نیلوفر جان تو مولود به کمال پیه شده. و بنابر اعتقادات هنگام گرفتن نام کسی آرد بیشتری روی غلتک ماند و به دیگ نریزد، همان نفر را اقبال و سعادت بیشتری در سال نو انتظار است. و هنگام آماده نمودن این طعام باید کسی لب نکشاید. من در دل دوستان بهار آوردم، من در دل عاشقان خمار آوردم.
از گم شدگان عشق در دشت فراق پیغام و سلام یادگار آوردم. آری پیغام و سلام آتشین ای نور دیدگان و السلام ای آنکه جان مشتاق دیدار شمایان. سلام و صد سلام ای همدیاران، درود صمیمی ایا که های آسمان بوس و آفتاب جهان را، و صد سلام و تعظیم ای مزرعه پاکی بدخشان. درود ایدانه به ملائک و ملکوت و سلام مهرآمیز ز فرش تا به عرش، و توسط این سلام و این کلام شکر باری که به بهار نو رسیده ایم. بهار فیضبار و فرخنده پی، بهاری که با آب و رنگ تازه و جلوی نو حیات و ممات را آب و رنگ می دهد. زهی ای فصل مهرآمیز و ای احیاگر طبیعت و تولیدگه نوروز. بیا ای عروس خوش لقای سال که همه پزمان توییم. این همه خوشحالی شادی و سرور تنها به خاطر تو است. گستردن دسترخوان، آراستن مهمانداری، پیراستن بزم و وارستن از ناکامی ها همه رموز تو است. هی هموطنان آمد امروز مبارک، امروز همایون جفاسوز مبارک. ای با خبر از اصل خود و نسل نکوید، نفسال نیاگان خودآموز مبارک. نوروز سراپا شرراندوز مبارک. بسا رنگین بود آغاز نوروز، آغاز نوروز. بسا شیرین بود آواز نوروز، آواز نوروز. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. به کوهستان من رختی سفر بست، رفتی سفر بست. به بامی ابر بین پرواز نوروز، پرواز نوروز. به شغنان آمده با دل ربایی، با دل ربایی. به شغنان آمده با دل ربایی، با دل ربایی. تمامی شغنیان دمساز نوروز، دمساز نوروز. تمامی شغنیان دمساز نوروز، دمساز نوروز. زن و مردی وطن با گرمی مهر، با گرمی مهر. شده امروزها انباز نوروز، انباز نوروز. منی شاعر فقط از دفتر دل، دفتری دل. منی شاعر فقط از دفتر دل، از دفتری دل. میگفتم شعر با پرداز نوروز، با پرداز نوروز. میگفتم شعر با پرداز نوروز، با پرداز نوروز. بسا رنگین بود آغاز نوروز، آغاز نوروز. بسا شیرین بود آواز نوروز، آغاز نوروز. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز.
بیا نوروز، ای مهراندوز عالم افروز. بیا ای پی سپری رخ دور از کوه آریان، از مرز کاویان، از بارگاه ساسان، از خطه سامان. بیا عریر ابرها و تاج خورشید بر سر، شعر شاعران، عرض عاشقان، ناز دلبران، ساز مطربان، با چنگ و چگانه، با بیت و ترانه. تو را کودکوار پزمان شدم نوروز عجم، تو را همه پزمان شدند، تو را کل آریان پزمان شدند. تو را با پیراهن سبز و زرد و سرخ و کبود و با کرته نفیس عاشقان پزمان شدند. تو را با تمام بزرگیت، با تمام قدرت حیات آمیزت، با همه پاکیزگی و ناتکراریت مادران انتظارند. میشنوی نوروز؟ از قدیم الایام در آتش نوروزی از کهن جامه خود پاره می سوزاندند و با این حکمت عرفی هم تن خود و هم بطن خود را از گناه ها پاک می ساختند. چه حکمت والاست! می سازد که امسال گلخنهای نوروزی را فروزانتر کنی و در گرمی آن دلهای یخ بسته و خاطرهای افسرده را تاب دهیم. نوروز این مرد ره سپار تاریخ است که بس مردی دیده و بس نامردی، بس درد دیده و بس دل دردی، ولی همیشه صبور بود و حالی. من بهارم، من بهاری نازنینم، من بهاری معجبینم، من بهاری نیک نامم. من بهارم، من بهاری کشت و کارم، من بهاری فیض بارم، من بهاری باورارم، من بهارم. بله تو بهاری، تو بهار نازنینی، تو بهار معجبینی، تو بهار نیکنامی، تو بهاری، تو بهار کشت و کاری، تو بهار فیضباری، تو بهار باوراری، تو بهاری.
در بدخشان در عید نوروز زیاده از 34 طعام را تیار می کنند. افنمود آنها را از شیر تیار می کنند. الوا، خامنگور، شیر برنج، چکش، گلفنجان، شیر چای، شیر روغن و بسیار نمودهای دیگر آنها را از هر خیل مواد تیار می کنند. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد، مرغان هوا جمله بکردم پروازه، مرغی دل من از قفس تنگ برآمد، مرغی دل من از قفس تنگ برآمد. بلبلان خیزتان بهار کنید، یا بدان بلبلان شکار کنید. بلبلان خیزتان بهار کنید، یا بدان بلبلان شکار کنید. در بلندی روید بنشینید، قدمی عاشقان شماره کنید. بلبلان خیزتان بهار کنید،
بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در سان چمن روی دل افروز. ای دل افروز خوش است، از در که خوش است هرچه گویی خوش نیست. خوش باش زدای مگو که امروز امروز خوش است. نوروز به نوبهار کی میبینم، گلها را به شش قطار کی چنگ برآمد. مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغی دل من از قفس تنگ کی میبینم.
شب چه روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه این روزه چی روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه سرکی شاه تربوز غلانیه شاه سوار ما سوارانه این روزه چه روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه آتشش به بند فروز عقل من جای را بسوز روشن میگوید که من ظلمت شب چه گشت روز منم روشن میگوید که من دیر منم جوان منم دیر منم جوان منم روشن میگوید که من Thank you.